برخیز بتا بیا ز بحر دل ما، حل کن به جمال خویشتن مشکل ما. یک کوزه شراب تا به هم نوش کنیم، زان پیش که کوزه ها کنند از گل ما. چون عهده نمی شود کسی فردا را، حالی خوش دار این دل پرسودا را. می نوش به ماهتاب ای ماه، که ماه بسیار بتابد و نیابد ما را. گر می نخوری طعنه مزن مستان را، بنیاد مکن تو حیله و دستان را. تو غره بدان مشو که می نخوری، صد لقمه خوری، صد لقمه خوری که می غلام است آن را. هرچند که رنگ و بوی زیباست مرا، چون لاله رخ و چو سرو بالاست مرا. معلوم نشد که در طربخانه خاک، نقاش ازل بهر چه آراست مرا. ماییم و می و مطرب و این کنج خراب، جان و دل و جام و جامه پر درد شراب. فارغ ز امید رحمت و بیم عذاب، آزاد ز خاک و باد و از آتش و آب. آن قصر که جمشید در او جام گرفت، آهو بچه کرد و رو به آرام گرفت. بهرام که گور می گرفتی همه عمر، دیدی که چگونه گور بهرام گرفت. ابر آمد و باز بر سر سبزه گریست، بی باده گلرنگ نمی باید زیست. این سبزه که امروز تماشاگه ماست، تا سبزه خاک ما تماشاگه کیست؟ اکنون که گل سعادتت پربار است، دست تو ز جام می چرا بیکار است؟ می خور که زمانه دشمنی غدار است، دریافتن روز چنین دشوار است. امروز تو را دسترس فردا نیست، و اندیشه فردات به جز سودا نیست. ضایع مکن این دم ار دلت شیدا نیست، کاین باقی عمر را بها پیدا نیست. ای چرخ فلک خرابی از کینه توست، بیدادگری شیوه دیرینه توست. ای خاک اگر سینه تو بشکافند، بس گوهر قیمتی که در سینه توست. ای دل چو زمانه می کند غمناکت، ناگه برود ز تن روان پاکت. بر سبزه نشین و خوش بزی روزی چند، زان پیش که سبزه بردمد از خاکت. این کوزه چو من عاشق زاری بوده است، این کوزه چو من عاشق زاری بوده است، در بند سر زلف نگاری بوده است. این دسته که بر گردن او می بینی، دستی است
که بر گردن یاری بوده است. چون لاله به نوروز قدح گیر به دست، با لاله رخی اگر تو را فرصت هست. می نوش به خرمی که این چرخ کهن ناگاه تو را چو خاک گرداند پست. خاکی که به زیر پای هر نادانی است، کف صنمی و چهره جانانی است. هر خشت که بر کنگره ایوانی است، انگشت وزیر یا سر سلطانی است. در دایره ای که آمد و رفتن ماست، او را نه بدایت نه نهایت پیداست. کس می نزند دمی در این معنی راست، کین آمدن از کجا و رفتن به کجاست. در خواب بدم مرا خردمندی گفت، کز خواب کسی را گل شادی نشکفت. کاری چه کنی که با اجل باشد جفت؟ می خور که به زیر خاک می باید خفت. می خور که به زیر خاک می باید خفت. در پرده اسرار کسی را ره نیست، زین تعبیه جان هیچ کس آگه نیست. جز در دل خاک هیچ منزلگه نیست. می خور که چنین فسانه ها کوته نیست. گویند کسان بهشت با حور خوش است، من میگویم که آب انگور خوش است. این نقد بگیر و دست از آن نسیه بدار، کآواز دهل شنیدن از دور خوش است. این بحر وجود آمده بیرون ز نهفت، کس نیست که این گوهر تحقیق بسفت. هر کس سخنی از سر سودا گفتند، زان روی که هست کس نمی داند گفت. هر سبزه که بر کنار جویی رسته است، گویی ز لب فرشته خویی رسته است. پا بر سر سبزه تا بخاری ننهی، کان سبزه ز خاک لاله رویی رسته است.